درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز 6 آبان ماه هست، روز یکشنبه 6 آبان ماه 27 اکتبر 2024 و این هم 28مین گزارش آپوزیتی که تقدیمتون میشه. این برنامه بیشتر اختصاص داره به اخبار انتخابات آمریکا و دو تا خبر دیگه، یکی راجع به گرجستان و یکی هم راجع به تحولات اسرائیل و لبنان و در آخر هم یه اشاره کوچیکی به آخرین سخنرانی خامنه‌ای خواهم داشتم. امروز سخنرانی داشت خامنه‌ای، همینجور گذرا نگاه کردم، خوندم، دیدم که یک کوتاه پرداخت به این اتفاق دیشب و اینم با هم براتون خواهم گفت. و خب زود بریم سراغ اخبار مهم، یعنی اخبار مهمی که بر اساس توییتر، من میگم بر اساس اون چیزی که در خبرهای توییتر عنوان پربازدیده این موضوعاتی که بیشتر از همه راجبش صحبت شده بود. یکیش راجب ایلان ماسک بود، راجب سخنرانی میشل اوباما بود، راجب چند تا موضوعشو من انتخاب کردم براتون میگم دیگه. حالا همه رو یکی یکی نمیگم براتون، ولی یه سری از اخبار قسمت‌های مهمش رو براتون میگم. البته دیروز هم یعنی من اخبار این که حالا برنامه دیروز فقط راجع به این حمله اسرائیل به ایران بود، گزارش آپوزیتی دیروز، ولی خب من اخبار رو همینجوری از توییتر برداشته بودم. در نتیجه امروز یه مقدار یه ترکیبی از اخبار مهم دیروز و امروزه. دیروز یکی از اخبار ما، چون میدونید بیشتر اخبار که در توییتر میاد راجع به انتخابات، الان مخصوصا من تو آمریکا دارم چک میکنم توییتر رو، بیشتر راجع به انتخابات مهمترین موضوع و اونم این انتخابات که انقدر داستان داره. هیچ انتخاباتی تا حالا انقدر داستان نداشت، این همه جوانب و اینا، حاشیه نداشت خلاصه. و این انتخابات پرحاشیه، خلاصه دیروز خانم هیلاری کلینتون همونطور مثل که پریشب توی CNN گفتش که بر اساس به نقل از یه شخص دیگه ترامپ رو فاشیست خطاب کرد. گفتش که یکی از ارتشیان سابق که در دولت ترامپ بوده یا سکیوریتی ادوایزر هم چیزایی اومده گفته که ترامپ بهش گفته باید احترام نظامی بذاره و به خاطر همین ترامپ مثل هیتلر فاشیست و طرفداران ترامپ هم فاشیستن. و این هم به نظر من یه حاشیه سازی بود، یه جور خبرسازی بود که دیروز خب خیلی سر صدا کردیم موضوع، یعنی دیروز خیلی راجبش توییت شد اما دیگه امروز خبری نبود آنچنان ازش. یعنی من فکر میکنم که اینا مثل یه چیزایی که انگار میندازن ببینم میگیری یا نمیگیره، که به نظرم این نگرفت. این فاشیست خوندن تو خیلی خنده‌دار بود دیگه. یکی دیگه از اخباری که خیلی دیروز سر صدا کرد و امروز دو مرتبه خبری ازش نبود این بود که ادعا گفتن چه نشستی که آقای ایلان ماسک با پوتین در ارتباط بوده، از سال 2022 تا حالا در ارتباط بوده. و این هم البته روزنامه وال استریت جورنال این خبر رو منتشر کرد و در ضمن ABC نیوز آمریکا هم بلافاصله این خبر رو به دست گرفت و یک گزارشی راجبش پخش کرد، راجب اینکه ایلان ماسک رو بخوان به هر حال تخریب بکنن چهرهشو و بگن که خب خود این ایلان ماسک هم با پوتین هم میدونید یه شیطانی هستش که هر کس بهش نزدیک بشه یعنی این هم مثل اون شیطانه. اگه یادتون باشه در سال 2016 هم خیلی به ترامپ سعی کردن ببندن که اینو پوتین ساپورتش کرده و روسیه داره انقدر حمایت میکنه در فضای مجازی از این و این خلاصه، و بلافاصله به خاطر همین هم ترامپ رو بردن حتی استیضاحش کنن که بگن که رابطه تو با پوتین چیه و اینا، که به جایی هم نرسید. آخرش معلوم شد همش دروغ بود، اصلا از اول تا آخرش دروغ بود و همش این رسانه‌ها، این CNN و اینا سعی میکردن به مردم بخورونن که خورونده هم نشد، به جایی هم نرسید. ولی خب این تلاش‌های رسانه‌ای که انجام میشه درسته به جایی نمیرسه.
اما اعتبار این رسانه ها رو به شدت کاهش داد. یعنی این رسانه ها دیگه بیننده مثلا 5-6 سال پیش، 5-6 سال که مثلا 7-8 سال پیش که 2016 بود، اصلا دیگه اون بیننده رو ندارن. به خصوص CNN، ABC، MSNBC دیگه اون بیننده های سابق رو ندارن و خودشون هم فهمیدن اینا. حالا آخر این قسمت آمریکا یه نمونه‌ای بهتون میگم، نشون میدم که فقط شما تفاوت بیننده رو با بیننده، یعنی مقدار مخاطب رو با مقدار مخاطبی که این رسانه‌ها دارن رو میتونید خودتون مقایسه کنین. و خلاصه این داستان دوستی ایلان ماسک و پوتین هم از اون موضوعاتی بود که به نظر من نگرفت زیاد، چون امروز اصلا دیگه کسی راجبش حرفی نزد. اما امروز جو بایدن ازش یه ویدیویی منتشر شد که ایشون گفتش که آقا این ایلان ماسک اون زمانی که دانشجو بود اومده آمریکا اجازه کار نداشته و کار غیرقانونی انجام داده، این به صورت غیرقانونی در آمریکا کار کرده و به همین دلیل این هم خلاصه خیلی خنده‌دار بودیم. مثلا خود ایلان ماسک یه توییت زد راجع به این و کلی خندید به این حرفای بایدن، یعنی چند تا علامت ایموجی خنده گذاشته بود روش و این هم خلاصه از اون موضوعاتی که خنده‌دار بود. یعنی مثلا جو بایدن رئیس جمهور آمریکاست، الان هم مهمترین انتخابات شاید 100 سال گذشته آمریکا تا یه هفته 10 روز دیگه داره برگزار میشه و اصلا آقای جو بایدن نیست. یعنی مثلا 2 ماه اصلا خبری ازش نیست، بعد از اینکه به زور به قول ترامپ کودتا کردن بر علیهش و گذاشتنش کنار و گفتن کاملا هریس به جاش میاد، که این هم یه اتفاق تقریبا نادری هست در تاریخ آمریکا که رئیس جمهوری که نشسته تو کاخ سفید در دوره بعدی انتخابات شرکت نمیکنه. یه بار فقط اتفاق افتاده که اونم یه شرایط خیلی خاصی بود. وایس پرزیدنت کندی رو که جان اف کندی رو که کشتن، وایس پرزیدنت جانسون گفت من دیگه دوره بعد نمیخوام برم برای ریاست جمهوری. این فقط این یه دوره بود، نه برای اینکه جان اف کندی رو کشته بودن و بعدم تازه رابرت کندی رو هم که میخواست بره برای دوره بعد ران کنه اونم تو مقدماتی کشتنش. خب این محیط ترسناکی بود دیگه، اونم گفت من نمیام. ولی همیشه دیگه رئیس جمهوری که مثلا 4 سال اول رفته حتما برای 4 سال بعد میاد جزء کاندیدای ریاست جمهوری هست، همیشه اینجوری بوده و این اولین باره که رئیس جمهوری که تو کاخ سفیده نمیاد یا به جاش معاونش میاد، وایس پرزیدنتش میاد. گفتم وایس پرزیدنت از معاون بالاتره، یه جوری میتونم بگم جانشین رئیس جمهور به نوعی در آمریکا. و خلاصه این شد که جو بایدن کلا نیامد و الان هم جو بایدن که حالا بعد از مثلا 1 ماه 2 ماه پیدا شده اومده میگه که ایلان ماسک کار غیرقانونی کرد اون موقع. و خبر دیگه که راجعش صحبت شد تو توییتر، راجعش صحبت شد راجع به اینکه ایلان ماسک چه خدمتی کرده به آزادی بیان در آمریکا و اون ویدیویی که دیدین سمت راست داره پخش میشه ویدیو روزیه که ایلان ماسک توییتر رو خریده. حالا نمیدونم داستان این حمله کاسه دستشویی اونجا چی بود. دوستان اگر میدونن که این برای چی این کار کرد ایلان ماسک، این زیر تو کامنت ها لطفاً بنویسن. و خبر بعدی که خیلی در توییتر راجبش صحبت شد امروز راجب بیانسه بود و دیساپوینتمنت، یعنی ناراحتی که از حضور بیانسه در یکی از آخرین همایش‌های کامالا هریس. بیانسه میدونه حامی کامالا هریس هست. بیانسه یکی از خواننده‌های معروف آمریکاست که حامی کامالا هریس هست و گفته بود که میاد تو این رالی شرکت میکنه. به خاطر همین استادیوم پر آدم شده و این کسانی که رفته بودن فکر میکردن که الان بیانسه یک کنسرت میذاره اینجا و کنسرت نذاشت، فقط اومد از کامالا هریس حمایت کرد و این باعث شد که ناراحت بشن
خیلی از کاربران ناراحت بودن از اینکه چرا پس ما رو برای چی الکی کشوندین اونجا تو استادیوم. میخواد فکر کردن که میرن الان یه کنسرت مجانی میبینن، ولی بیانسه اومد فقط 7-8 دقیقه صحبت کرد و از کامالا هریس مثلا طرفداری کرد یا حمایت کرد ازش و گفتش که بریم به کامالا هریس رای بدیم و این خلاصه 300,000 تا توییت راجع به این موضوع که چرا نیامد کنسرت بده یا کسانی توجیه کردن که به این دلیل بود و خلاصه راجع به این موضوع خیلی یکی از موضوعاتی بود که خیلی راجبش توییت شده بود. و اما موضوع بعدی که دیروز اومد توی توییتر و خیلی هم سر و صدا کرد حمایت مل گیبسون از ترامپ بود. خب میگم معمولا هنرپیشه‌های هالیوود طرفدار دموکرات‌ها هستن معمولا و مل گیبسون هم یه جورایی بعد از اون فیلم پشن آف کرایست، اون مصائب مسیح، بعد از اون فیلم دیگه کم رنگ شد توی هالیوود و گذاشتنش کنار. یه بارم یه نمیدونم اتفاقی افتاد بین مل گیبسون پلیس و اینا، خلاصه یه جورایی رفت کنار و حالا الان ولی خب هنرپیشه بسیار توانا و معروفی است، هنرپیشه و کارگردان، چند تا فیلم خیلی بزرگ، اثرات ماندگار و بزرگی در هالیوود خلق کرده از خودش. مهمترین اثراش اون فیلم بریف هارت، شجاع دل، راجع به استقلال اسکاتلند هست. یه فیلم دیگه هم به اسم پاتریوت یا میهندوست که راجع به استقلال آمریکاست و توی این دوتا فیلم نقش خیلی مهمی داره. تو هر دوتا فیلم نقش یک میهندوست رو داره و برای همین یه چهره نمادینه و این اومد از ترامپ حمایت کرد و از کامالا هریس هم انتقاد کرد. و خبر بعدیه که امروز خیلی راجبش تو توییتر صحبت شد، سخنرانی میشل اوباما بود در همایش شب گذشته کامالا هریس که گفتن پاورفول اسپیچ از میشل اوباما، همسر باراک اوباماست، رئیس جمهور قبلی آمریکا، دوتا قبل. میدونین خودتون، من ببخشید ادامه توضیح میدم. و خلاصه میشل اوباما اومد اینجا، من گوش کردم، مثلا این قسمت مهمش رو گوش کردم، حدود نیم ساعت سخنرانی کرد. من این 6 دقیقه که گوش کردم خیلی راجع به اینه که زنها، یعنی یه جورایی زنونه مردونه کرد، یعنی انگار که طرفدارای ترامپ مردن همشون و طرفدارای کامالا هریس باید زن باشن همشون، یعنی همه زنها باید بیان به این رأی بدن، بخاطر اینکه این داره از حقوق زنها، یعنی کامالا هریس داره از حقوق زنها دفاع میکنه. حالا حقوق زنها چیه؟ حق سقط جنین. به این حق خانم ها که ترامپ ضد سقط جنینه که اصلا همچین چیزی هم نیست، ولی به هر حال اینجوری داره عنوان میشه. یعنی میخوام بگم که این موضوعات اون جناح، موضوعات این جناح هم داریم با هم میبینیم که چیه بود. و بعد هم اما مهمترین اتفاقی که به نظر من در ضمن دیروز امروز افتاد، حمایت مسلمانان میشیگان از ترامپ بود. میشیگان ایالتی هستش که شاید بیشترین تعداد مسلمان در آمریکا در ایالت میشیگان هست و اومدن از ترامپ حمایت کردن. این ویدیویی هم اومدن یه سند نمادینی دادن به ترامپ که یعنی مسلمانان میشیگان از ترامپ حمایت میکنن. یه قسمتی سخنرانی خیلی کوتاهی به اصطلاح اون نماینده مسلمانان میشیگان در این همایش ترامپ اومد اونجا مطرح کرد. اینو براتون میذارم که با هم ببینیم، بشنویم. Good afternoon, Michiganders. Good afternoon, Michiganders. As the president said, we just had a positive meeting with President Trump. We as Muslims stand with President Trump
because he promises peace. He promises peace, not war. We are supporting Donald Trump because he promised to end war in the Middle East and Ukraine. The bloodshed has to stop all over the world, and I think this man can make that happen. I personally believe that God saved his life twice for a reason. خب اینجا گفتش که ما مسلمانان آمریکایی از ترامپ حمایت میکنیم به خاطر اینکه قول داده که صلح برقرار کنه در خاورمیانه و تمام دنیا. جنگ اوکراین و خاورمیانه رو قراره تموم کنه. امیدواریم البته ترامپ واقعا به این قولهاش عمل کنه. 4 سالی که ترامپ رئیس جمهور بود میتونم بگم آرامترین 4 سال خاورمیانه بود نسبت به این در این 15 سال گذشته حداقل. و به نوعی میشه باورش کرد که قراره که این صلحی که داره میگه رو بیاره واقعا به خاورمیانه. و به هر حال به این دلیل گفتش که ما از ترامپ حمایت میکنیم و در ضمن گفتش که من فکر میکنم که خدا جون اینو 2 بار نجات داده، حتما برای دلیلی بوده و این میتونه این صلح رو برقرار کنه. من باور دارم که میتونه این صلح رو برقرار کنه. امیدواریم، هممون امیدواریم که این صلح برقرار شه در به خصوص خاورمیانه و بقیه دنیا. و اما در ادامه خبر دیگه که خیلی مهم، خیلی راجبش صحبت شد، تقلب در ایالت پنسیلوانیا بود. خب میدونید از الان دارن ارلی ووتینگ، یعنی رأی جلو دارن رأی گیری میکنن برای همین انتخابات از الان و اونجا یه دفعه مشخص شده که دارن تقلب میکنن در یکی از منطقه ها، در یکی از کانتی ها تو ایالت پنسیلوانیا داشتن تقلب میکردن که حالا تقلبم تو اون توییتی که بغلش گذاشتم براتون نوشته که مثلا یه نفر چندین برگه رو با یه دستخط نوشته شده و یه باری بخونم یادم میره بعضی وقتا. بعد و فیک سیگنیچر، امضاهای تقلبی و آدرس‌های غلط و از اینجور چیزا بوده روی اون برگه‌های رای گیری و هزاران تاشو گرفتن تو فقط اون یک کانتی و این هم به هر حال از الان دیگه جلوگیری کنن که تقلب نشه، مثل دفعه قبل داستان نشه، دادگاه کشی نشه. این خوبه، این ارلی ووتینگ یکی از خوبیاش این شده که این تقلب، چون توی ایالت جورجیا هم یه چیزی شبیه این پیدا شده بود، توی ساوت کارولاینا هم داستان دیگه ای بود. خلاصه تو چند تا ایالت الان یه چیزای شبیه به این بود، ولی این از همشون به نظرم بزرگتر بود. این مال ایالت پنسیلوانیا از همه بزرگتر بود که اومدن قشنگ رسما اعلام شد که اینجا تقلب شده و جلوش گرفتن. و خبر بعدی، قسمت دیگه که میخواستم گفتم بهتون که رسانه ها در آمریکا عوض شدن دیگه، رسانه قبلی نیستن. ببین اینجا من یه اسکرین شات گرفتم از مصاحبه جو روگن با دونالد ترامپ. خب این مصاحبه در مثلا 30 ساعت گذشته نزدیک 30 میلیون بازدید داشته توی یوتیوب. 30 میلیون بازدید خیلی زیاده. حدود 1.5 میلیون، بیش از 1.5 میلیون لایک داشته، 410,000 تا کامنت داشته و اینا به نظر من رکورده. یعنی مثلا یه موزیک ویدیو میتونه یه دفعه انقدر ویو بگیره در همین مدت یا انقدر لایک و کامنت بگیره، ولی 5 دقیقه است. اما یه مصاحبه سیاسی 3 ساعت مصاحبه است. یه مصاحبه با یه مثلا کاندیدای ریاست جمهوری 3 ساعت، این همه بازدید و این همه لایک،
اونم برای یه آدمی که اصلا تو این رسانه ها نیست، اصلا چهره رسانه ای، چهره مثلا کسی نیستش که از تو CNN اومده باشه بیرون، از تو فاکس اومده باشه بیرون، یا از تو یکی این رسانه ها اومده باشه بیرون. یه پادکستی هستش که بوده 10-15 سال داره فعالیت میکنه و به خاطر نوع مصاحبه‌هایی که میکنه خیلی معروف هست، خیلی بهش گوش میدن به صورت روتین و خلاصه اینجوریه دیگه. یعنی میخوام بگم که هیچ وقت CNN و فاکس نیوز و اینا ویدیوهاشون تو یوتیوب بریم ببینید، هیچ وقت به این تعداد نمیرسه، هیچ وقت. و این نشون میده که چقدر مردم اعتمادشون رو به اون رسانه ها از دست دادن و الان مردم دارن کجا رو نگاه میکنن، به چی دارن نگاه میکنن، به کی دارن گوش میدن و این اتفاق مهمی به نظر من. و بریم سراغ انتخابات گرجستان. خب انتخاباتی در گرجستان برگزار شد، اینم از موضوعات پرمخاطب توییتر بود و این انتخابات رو جناحی برنده شده که اون جناح معروف است به اینکه میخواد برگردیم به انتخابات گرجستان. ببخشید دو مرتبه مشکل صدا داشتیم. جناحی برنده شده در این انتخابات که این جناح معروف هست به اینکه میخواد با روسیه ارتباط برقرار کنه، جزء اتحادیه اروپا نمیخواد بشه، یعنی اون حزبه که برنده شده در انتخابات. و رئیس و از طرفی خیلی صحبت میشه که نه، در این انتخابات تقلب شده و رئیس جمهور گرجستان یه جورایی رد کرده نتیجه انتخابات و حالا نمیدونم 2 مرتبه انجام میشه، دقیقا نمیدونم که چی هست داستان اونجا، ولی فقط چیزی که میتونم بهتون بگم اون به اصطلاح رهبر حزب که احتمالاً بشه نخست وزیر بعدی اگر و مثلا قبول بشه انتخابات و برن بالا، ایشون آقای بیدزینیا، یه اسم خیلی سختی داره ببخش من نمیتونم بخونم، بیدزینیا ایوان شیویلی، ایشون رهبر اون حزب رقیب هست، حزبی که به اصطلاح برنده انتخابات هست، و اون خانومی هم که رئیس جمهور فعلی گرجستان هست، خانم سالوم زوراب بیشیویلی، سالومه جورابچیان فکر کنید اصلا به روسیش اگه بکنید اینجوری میشه. خلاصه این اتفاقی که در گرجستان افتاده چرا مهمه؟ به خاطر اینکه الان 2 مرتبه یه درگیری داره پیش میاد. یعنی اوکراین هم از همینجا شروع شد، از اینکه یه نخست وزیری انتخاب شد، بعد گفتن نه انتخابات قبول نیست، نه روسیه دخالت کرده، الان هم یه سری دارن میگن این دخالت روسا بوده که این باید اینا ببرن، پوتین، و اونم چون طرفدار پوتین هست و نمیخواد جزء اتحادیه اروپا بشه، حتما خب پوتین هم ازش طرفداری میکنه. خلاصه سابقه درگیری نظامی روسیه در گرجستان هم هست. احتمال اینکه 2 مرتبه این جنگ، حالا گرجستان با اوکراین مرز نداره ولی روسیه با هر جفتشون مرز داره، بالا اوکراین، پایینتر گرجستانه، ممکنه که یه درگیری نظامی هم اینجا پیش بیاد، امیدوارم پیش نیاد، ولی یعنی این خبرها میتونه یه زمینه‌ای باشه برای اینکه اون درگیری پیش بیاد و این جنگ هی گسترش پیدا کنه، به گرجستان هم گسترش پیدا کنه، که برای ما که ایران هستیم اصلا خبر خوبی نیست. هرچی این جنگ به ایران، به مرزهای ایران نزدیک بشه، گویا که حالا ایران هم الان با اسرائیل در جنگ و جدل هست، به نوعی چیز خوبی نیست. امیدواریم که به هر حال این صلح واقعا برقرار شه. از طرفی در اسرائیل هم درگیری‌های انجام شده در
یعنی اینکه این جنگ تموم نشده، یعنی این ماجرای حزب الله و اسرائیل و اینا فعلا در جریانه. امیدواریم که دیگه همینجا تموم میشه، واقعا دیگه بیشتر از این آدم کشته نشه و این جنگ گسترش پیدا نکنه. من قبلا عرض کردم خدمتتون که یکی از اهداف برای نجات جمهوری اسلامی به وجود آوردن یک جنگ بزرگه و جمهوری اسلامی خیلی مهمه برای این کمپانی‌ها و شرکت‌های بزرگی که دارن دنیا رو میچرخونن. و اینی که یه جنگ بزرگ به وجود بیاد، هم ایران رو کاملا باش از بین میبرن، همین که بالاخره این خطر ایران از سر خودشون دور میکنن. چون ایران وقتی به قدرت برسه، یعنی ایران وقتی برگرده به مردم ایران با این منابعی که داره، طبیعتاً میتونه یک خطری باشه برای بانک ها و این شرکت های گلوبالیستی که دارن دنیا رو میچرخونن. طبیعتاً نه اینکه بخواد بره باشون بجنگه، نه، همین که صاحب منابع نفتی خودش بشه، همین که ما مثلا دیگه نفت خام نفروشیم، بگیم ما فقط بنزین میفروشیم، ما هم مثل شما فقط محصولات نفت میفروشیم، این تریلیاردها دلار ضرره و این راهیه که ایران میره در نهایت 5 سال دیگه 10 سال دیگه به اونجا میرسه و اینا نمیخوان به اونجا برسه. این خطره براشون و میخوان این ایران اصلا کلا نابودش بکنن. فرهنگ ایران فرهنگ تمام این منطقه خاورمیانه است. یعنی وقتی که همه این منطقه خاورمیانه رو هر چقدر ورق بزنیم، بریم عقب از اسلام، بریم عقب‌تر، آخر سر میرسیم به یه ریشه های فرهنگی اون یکی میشه. یعنی از مصر تا ایران ریشه های فرهنگیش یکی میشه و این چیزیه که نمیخوان این قدرت رو. برای همین ایران رو میخوان هر جور شده از بین ببرن و آخونده هم بهترین وسیله بودن براشون برای اینکه این کار رو انجام بدن به نظر من. و خبر دیگه راجب آقای خامنه‌ای سخنرانی کرد در بیت برای فرزندان شهدا و خانواده های شهدا و از این حرفا و در این سخنرانیش یک عالمه روزه خوند راجع به این که امنیت مهمه و اونم امنیت روانی مهمه و از این حرفا. آخر سخنرانی بوده مثلا 1 دقیقه آخر هم گفتش که این خباثت هایی که اسرائیل کرده اینها رو بعد مسئولین خودشون مثلا پاسخ بدن. دیگه یه جورایی خودشو کشید کنار، دیگه مثلا نگفتش که نه ما میریم میزنیم جواب. گفت نه ما باید یه پاسخ متناسبی مثلا بدیم. یه جورایی به نظر من خیلی نرمتر از قبل بود. حالا امیدواریم که واقعا سر عقل بیان نکنن این کارو، چون در نهایت خودشون هم از بین میرن. اگه بخوان این آتش این جنگ رو گسترش بدن خودشون هم از بین میرن. اون کسانی که بهشون دستور میدن این کارو بکنن همون کمپانی‌ها و همون صاحبان بانک‌های بزرگ و اینا هستن که اینا رو سر کار آوردن از اول. حالا اینجا اون نیروهای نظامی ایران به نظر من بازیگردون اصلی هستن، بازیگران اصلی هستن که میتونن ورق بازی رو برگردونن، به علاوه مردم ایران، به علاوه من و شمایی که خودمون، مخصوصا شمایی که در ایران هستین، که میتونیم با یه جمعیت میلیونی گفتم زمین بازی رو کلا عوض بکنیم و شرایط رو به طور کلی تغییر بدیم و مطمئن باشین وقتی که این جنگ اینجا در ایران متوقف بشه در کل دنیا متوقف میشه. تمام این جنگ‌های دیگه‌ای که این ور اون ور هست متوقف میشه، مطمئن باشین متوقف میشه و به نفع بشریته. یعنی سرنگون کردن جمهوری اسلامی به دست مردم ایران به نفع بشریته. ببینیم چی میشه، ببینیم در آینده چی میشه. امیدواریم که اتفاقای خوبی بیفته، امیدواریم که بتونیم شاهد اون جمعیت میلیونی باشیم و نیروهای نظامی هم به نظر من و با صحبتایی که با دوستان نظامی میکنم آماده هستن برای اینکه مردم بپیوندن، از مردم دفاع بکنن. منتظر این جمعیت میلیونی هستن، منتظر هستن که میلیونی هم لازم نیست، واقعا چند صد هزار نفر دور تا دور این خونه خامنه‌ای میدون پاستور اون طرف و تو اپوزیتک 6 کاملا با جزئیات من توضیح دادم که تمام خیابونا رو از بالا با نقشه نشون دادیم که این خیابونا باید پر بشه. 250,000 نفر دور تا دور اونجا رو پر میکنه و وقتی هم که جمعیت بالا بیاد نیروهای امنیتی عملا توانشون از دست میدن، اصلا وارد کار نمیشن که بخوان کاری انجام بدن. و الان هم جمهوری اسلامی در ضعیفترین حالت خودشه. به نظر من این
مسئولین جمهوری اسلامی خودشون هم خسته شدن، برای اینکه هیچ چی سر جاش نیست، هیچ کاری رو درست نمیتونن انجام بدن. انقدر فساد این سیستم رو گرفته که کار نمیکنه دیگه. این سیستم باید بره و اینا منتظر یه فرصتی اینکه خودشون برن بگن آره اسرائیل ما رو کشت و برن اینجا قایم بشن. همونجور که ما جنازه رئیسی رو هم ندیدیم، جنازه اینا رو هم نمیبینیم. اینا هم اما ماهاشون بردن ریشاشون رو بزنن، دیگه کسی نمیشناسدشون، به این راحتی قابل شناسایی نیستن، میرن توی جزیره برای خودشون زندگی میکنن. اینو دارم میگم برای اون نیروهای نظامی که میندازن جلو که قربانی این آدما بشن. اینا این مش دزد ترسو هستن، قربانی اینا نشین. سپاسگزار از محبتتون و سپاسگزار از اینکه این برنامه رو تماشا کردین. تا ایداری بعد بدرود.